بینندگان عزیز سلام. اخبار آزادی را با آخرین خبرهای تاجیکستان و جهان تقدیم شما میکنیم. در برنامه امروز 2 اپریل این موضوع ها را داریم. بعضی منطقه‌های تاجیکستان در روز اول دعوت به ارتش از پر شدن نقشه خبر دادند، اما از چه حسابه؟ بچه سالم که باشد گرفته برای خدمت وطن مادر میکنند. از کورشاپارک، سوسمار و آزمایشگاه سفر کاری متخصصان سازمان جهانی تندرستی به ووهان چین منبع پیدایش کووید 19 را مشخص نکرد. و آوازخوان شناخته ازبک دعوای کرسی پرزیدنتی نمود و با تهدید به جانش روبرو شد. شرطنامه آماده است. این شرطنامه برای لط و کوب کردن شما تهیه شده است و باید این لحظه به نوار گرفته شود. در تاجیکستان 1 اپریل دعوت بهاری خدمت در ارتش شروع شد، اما به فرق از سالهای قبل امسال این دعوت بر اساس طرح نو قانون درباره خدمت حربی صورت میگیرد. تغییرات نو به گروهی از دعوت شونده ها امکان میدهد با پرداخت مبلغ از خدمت آزاد شوند. مقامات میگویند حجم مبلغ و ترتیب پرداخت آن روزهای نزدیک اعلان می شود. سروین وزیر حالا و شهلوی عبدالله دیروز به چند کمیساریات های حربی رفته این گزارش را فرستادند. دعوت بهاری خدمت در ارتش در تاجیکستان رسما از امروز شروع شد، اما خبر و شکایت ها از جلب اجباری جوانان و دانشجویان به ارتش چند روز باز شنیده می شود. پدری که در پشت در یکی از کمیساریات های حربی با رادیوی آزادی صحبت کرد، از آن شکایت دارد که پسر بیمارش را مجبوراً به خدمت بردند. به گفته این پدر در گذشته پسرش اختیاری به خدمت رفته بود، اما تشخیص طبی در خون او بیماری هپاتیت C را آشکار کرد و او را به خانه جواب دادند. به خانه را آمد، از 4 کس رفتن، فهمانداشون نفهمیدن، تلفن کردن بچه را گرفته بیام. بچه را گرفته آوردیم به کمد، سپرافکش خطی ما را دیگه نموندن که یا سخن زنه که این بچه دارد. این پدر میگوید اگر پسرش بیمار نمی بود آنها به هیچ وجه از رفتن او به خدمت حربی سرکشی نمی کردند. بچه را برن تشویقات نگذرانند از تمام کمیسیا که بچه سالم باشد. بچه سالم که باشد گرفته برای خدمت وطن مادر میکنند. طی 1 هفته اخیر نفران زیادی به رادیوی آزادی از دعوت مجبوری به ارتش شکایت میکنند. اکثر آنها جوانانی هستند که در بخش‌های مختلف دانشگاه‌ها تحصیل میکنند. طبق طرح نو قانون درباره خدمت حربی و عهده‌داری‌های حربی از ماه ژانویه سال جاری به فرق از سال‌های پیشین بسیاری از جوانان که در زینه‌های ماجستراتورا یا اسپیرانتورا تحصیل دارند این شب و روز برای ادای خدمت سربازی دعوتنامه گرفتند. موافق قانون قبلی آنها حق به تأخیر گذاشتن خدمت سربازی را هنگام تحصیل داشتند. مطابق ماده 41 لایحه پیشنهاد شده 3 نمود اساسی خدمت حربی. مقامات میگویند بر اساس طرح نو قانون تنها نفرانی که در رشته دکترانتور تحصیل میکنند از خدمت آزاد هستند. بر اساس طرح نو قانون اکنون سالانه تا 10% جوانان سن خدمت به ارتش جلب میشوند و آنهایی که نمیخواهند خدمت کنند میتوانند با پرداخت مبلغ و تمرین 1 ماه صاحب بلیط حربی شوند. اما با وجود شروع موسم دعوت حجم مبلغ و ترتیب پرداخت آن پورا شرح داده نشده است و بحث و سوالها در این مورد خیلی زیاد است. در وزارت دفاع تاجیکستان گفتند در حال حاضر شیوه خدمت در ارتش در تمام نهادهای مربوطه بحث و بررسی شده و آینده نزدیک حجم مبلغ خدمت در ارتش و ترتیب آن اعلام کرده می شود. بعضی از حقوقشناسان از مشکل دیگر یاد می‌آورند. کارشناسان مسائل حربی میگویند بر عوض پول و خدمت 1 ماه در هیئت احتیاطی وارد شدن جوانان حالت‌های کراپسیونی را بیشتر خواهد کرد. شرایط نامناسب، بدرفتاری با سربازان و مرگ جوانان در قسم‌های حربی از سبب‌های اصلی سرکشی جوانان از خدمت در ارتش تاجیکستان گفته می‌شود. گروه کارشناسان نتیجه تحقیقات دیرانتظار خود را در مورد سرچشمه کووید 19 در چین نشر کرد. پژوهش را پژوهشگران سازمان جهانی تندرستی همراه با عالمان چینی گذراندند. هدف این بود که بالاخره به سؤالی از کجا پیدا شدن کرونا ویروس و چگونه خروج کردن آن پاسخ داده شود. همکارم عبدالله اشورف با نتیجه این تحقیقات سازمان جهانی تندرستی آشنا شد و برای صحبت در این باره آماده است. عبدالله سلام. و آیا محققان سرچشمه پیدایش ویروس را که جان هزاران نفر را گرفت و اقتصاد دنیا را به زانو نشاند بالاخره یافتند یا نه؟
شالا تحقیقاتی که پژوهشگران سازمان جهانی تندرستی همراه با عالمان چینی گذراندند تنها چند فرضیه پیشنهاد کرد، اما خلاصه های دقیق کمند. فرضیه نخست همه عیب را بر سر کورشپرک ها میگذارد. عالمان نظریه پیشین را که میگوید سارس کوف 2 یعنی کرونا ویروس احتمال نخست در کورشپرک ها پیدا شده است جانبداری کردند. پژوهشگران گفتند سرایت ویروس مستقیم از کورشپرک به انسان امکان دارد، اما احتمال توسط حیوان دیگری به آدم گذشته است. شیوه پنشوی ویروس همیشه چنین بوده که از کورشپرک‌ها به دیگر حیوان‌ها سرایت کرده بعد به انسان می‌گذرد. عین چنین حالت با ویروس سارس و مرس رخ داده بود. از این رو به احتمال زیاد این بار هم چنین شده است. ما همچنان می‌دانیم حیواناتی که دارای سارس کوف 2 میباشند در بازارهای چین و دیگر جایها نیز هستند. نقش بازارهای شهر ووهان چین که نخست موج پاندمی آنجا سر زده بود نامعلوم باقی میماند. گزارش آشکار کرده است اولین بیماران کووید 19 با بازار ووهان که قبلا منبع احتمالی ویروس گفته میشد رابطه ندارند. عبدالله، این فرضیه و گمانزنی ها هم وجود داشت که احتمال کرونا ویروس در آزمایشگاه و یا لابراتوری پیدا شده و از آنجا خارج شده است. آیا این فرضیه هم بررسی شده است در تحقیقات عالمان؟ بله شهلا، این فرضیه را هم عالمان بررسی کردند، اما در گزارش گفته می شود فرضیه از آزمایشگاه خارج شدن ویروس شاید باوربخش نباشد، ولی در همین حال بعضی عالمان بر اینند که ویروس در آزمایشگاه پیدا شده است. جانبداران این نظریه به آن اشاره می کنند که دانشکده ویروسولوژی ووهان قبلا ویروس کورشپرک ها را تحقیق کرده است، اما گروه کارشناسان سازمان جهانی تندرستی گفتند عالمان دانشکده ووهان با ویروسی که باعث پاندمی شد سر کار نداشتند. این گزارش برای شفاف و صحیح نمودن تنقید می شود. 14 کشور از جمله ایالات متحده آمریکا از آنه که دسترسی محققان به اطلاع اولیه و نخستین تشخیص ها محدود بود ابراز نگرانی کردند. اتحاد اروپا نیز نگرانی خود را در این رابطه بیان داشت. منتقدان شبهه دارند که تا کجا مقامات چین روی این تحقیقات تاثیر گذاشتند و محققان را به مکان و انشاءات ضروری راه دادند. تیم کارشناسان چین گفت که تحقیق پیدایش کووید 19 را ادامه خواهند داد. فهمم. سپاس عبدالله برای معلومات فراگیر. мансабдорони тоҷик ё хизматчиёни давлатӣ дар бораи дороиҳои худ ба кумитаи андоз ҳисобот доданд. аз ҷумла мақомдорон маълумот пешниҳод карданд ки дар соли гузашта чӣ қадар даромад доштанд ва молу мулкашон чӣ миқдор кам ё зиёд шудааст. вале ин маълумотҳо расман пахш карда намешаванд ва мардум намедонад ки мансабдорон дар куҷо ва чӣ қадар моликият доранд. мавзӯи дороиҳои мақомдорон пештар низ баҳсҳоеро ба вуҷуд оварда буд. муллораҷаб юсуфӣ ва амрдин олимов бо тафсилоти бештари ҳамин мавзӯъ. منصبداران تاجیک در اعلامیه خود که همه ساله تا 1 اپریل به کمیته انداز پیشنهاد میکنند باید نویسند که چند خانه و زمین، بستانسرا، ماشین سبکرو، بارکشان و چقدر اوراق گرانبها یا سهمیه دارند. به فرق از سال گذشته امسال از منصبداران همچنین طلب شده است که در اعلامیه خود نشان بدهند که چند چاروای کلان شاخدار، چاروای خرد، اسب، پرنده و چقدر حیوانات دارند. ولی این معلومات ها رسما پخش نمی شوند و پنهان ماندن دارایی های منصبداران از نظر جامعه قبلا و امروز نیز بحث های زیاده را به میان آورده است. در جامعه تاجیکستان برخی ها به این موضوع بی‌پروااند و میگویند دانستن مال و ملک منصبداران برایشان ضروری نیست، ولی کم نیستند نفرانی که گفتند برای تامین شفافیت باید مقامداران بگویند که چه مقدار درآمد و مال و ملک دارند. این همه معلومه که دارد و رزق خودشه و خداوند خودش داده. مرا امروز میخوام که مرا رزق من خود داده. اگر شما منصبدار شد اعلام نکنید به همه چی داره. نه اکین یگم کس اعلام نمیکند. این همه скрытие. И اول скрытие будет тоже работа скрытие. Все равно правду не узнаем никогда. Правду не узнаем никогда. дар ҳар сурат чӣ қадар аст мо ҳеҷ гоҳ ҳақиқатро фаҳмида наметавонем. албатта донистани ин чиз аҷиб аст, барои он ки дар дигар кишварҳо ин чизҳо ошкоро ҳастанд. баъд намешуд агар ҷомеа медонист ки мансабдор чӣ дорад, дар кадом сатҳ зиндагӣ мекунад. Что имеет, как живет, уровень жизни. бинандагони азиз, ин гузориши ҳамкоронамонро дар шакли муфассал метавонед дар сомонаи радиозодӣ тамошо кунед.
این برنامه خبری رادیو آزادی است. جهانگیر اوتاجونов آوازخوان معروف ازبک میگوید پس از اعلان نقشه شرکتش در انتخابات پرزیدنتی با او تهدید لطوکوب میکنند. در ثبت نوار دوربین های دفتر کاری اوتاجونov در استانبول دیده می شود که 3 مرد با او هشدار میدهند که برای لطوکوبی او شرطنامه تهیه شده است. جزئیات در گزارش نوبتی. شرطنامه آماده است. این شرطنامه برای لطوکوب کردن شما تهیه شده است و باید این لحظه به نوار گرفته شود. 3 مرد آوازخوان سرشناس ازبک را به این شکل تهدید کردند. آوازخوانی که اکنون رو به سیاست آورده تلاش دارد در کشورش پرزیدنت شود. آنها برای ثبت نوار لطوکوب شما تا $15,000 پیشنهاد میکنند. دوربین های نظارتی در کارگاه آوازخوان اوتاجونov در استانبول ملاقاتی را که 17 مرد در اینجا صورت گرفته است ثبت کردند. این لحظه در دستگاه ثبت نوار و میکروفون رادیو آزادی هم ثبت شده است. جهانگیر اوتاجونov آوازخوان سرشناس ازبکستانی ماه ینور سال گذشته اعلام کرد که ترک سرایندگی میکند و گفت نقشه دارد در انتخابات پرزیدنتی ماه اکتبر کشورش نامزدیش را پیشبری میکند. البته چنین هشدار و تهدیدها در تاشکند هم بودند، اما با شیوه های کمی نرمتر. هشدارها از سوی مقامات و هم بچه های کوچه صدا میداد. آنها میگفتند به سیاست مشغول نشوید، شما پدر و مادر و فرزند دارید. در ازبکستان عدالت وجود ندارد. با این ترتیب تهدیدهای غیر مستقیم بودند. اکنون ببینید در یک ماه زندگی من در استانبول چی رخ میدهد. مردان ناشناس با اوتاجونov هشدار دادند که هر قدمی او تحت نظارت است و اگر او به ازبکستان برگردد برای خود مشکل میخورد. شما بعد 4 روز به تاشکند میروید. درست است برادر؟ آنها شما را در آنجا منتظرند. گوش کنید، ما همه جوانیم. آشکار میگویم که آنها به ما پول پیشنهاد کردند. نه تنها به ما، بعضی چچن ها هم هستند. شخصانی هستند که آمادند برای نوار لطوکوب شما پول دهند. 15 روز باز شما را تعقیب میکنند. اوتاجونov میخواهد در انتخابات پرزیدنتی 24 اکتبر برای رئیس جمهوری ازبکستان شفقت میرزویف رقابت کند. میرزویف سر از سال 2016 پس از مرگ پرزیدنت خودکامه اسلام کریموف ازبکستان را رهبری میکند. میرزویف خود را همچون رهبری اصلاحاتگرا معرفی می کند، ولی از زمان به دست آوردن استقلالیت در سال 1991 تا به امروز در ازبکستان یگان حزب واقعی مخالف ثبت نام نشده است. حامیان حقوق حمله های اخیر به مناقضان حکومت را محکوم می کنند. روز 28 مارس در پی حمله افراد نقابپوش میرعزیز بازاروف حامی حقوق ازبک با جراحت‌های عضوهای درونی، پای شکسته و سکته مغزی در بیمارخانه بستری کردند. میرعزیز بازاروف با نظرهای انتقادی خود نسبت حکومت و جانبداری از همجنسگرایان شناخته میشد. او را پس از آن لطوکوب کردند که یک چاره‌بینی تشکیل کردهش در تاشکند به هم خورد. افرادی که در استانبول آوازخوان اوتاجونov را برای نقشه‌های شرکتش در انتخابات پرزیدنتی تهدید کردند میگفتند با صلح به نزدش آمدند و نمیخوان او را لطوکوب کنند. آنها به آوازخوان پیشنهاد تشکیل صحنه قلبکی لطوکوب را کرده، گفتند با استفاده از رنگ و بار چهره او را زخمدار و لطوکوب شده نشان داده به نوار میگیرند. اوتاجونov از این حادثه به پلیس ترکیه خبر داده است و تحقیق آن شروع شده است. وی نیت دارد که به ازبکستان برگردد و از تصمیم خود برای پیشبری نامزدیش در انتخابات پرزیدنتی ازبکستان دست کشیدنی نیست. این گزارش آخر برنامه امروز بود. خبرگزاری‌های دیگر در سامانه رادیو آزادی زیر نشانی www.azadi.org گذاشته می شود. گزارش‌های ویدیو را در صفحه آزادی ویدیو میتونید تماشا کنید. برایتون در 2 روز آینده از صورت با فراغت می‌خواهیم. خود را احتیاط کنید و خدا نگهدار.